احوالتون چطوره؟ خوبین؟ رو به راهین؟ امیدوارم همتون سلامت باشین و خوب و خوش با لب خندون. خیلی خوش اومدین به یه قسمت یوتیوبی دیگه از برنامه اون هفته با سینا که در واقع خزعبلات اون هفته رو که تراوش کردن و این هفته ما بررسی میکنیم. این روزا خیلی‌ها به خاطر فعال شدن دوباره مکانیزم ماشین نگرانن. خیلی. میگن این یعنی برگشت به شرایط 10 سال قبل. اما من شخصا نه تنها نگران نیستم، بلکه میگم اتفاقا یه مکانیزم ماشه کمه. کاش 5 تا مکانیزم ماشه فعال شه، بلکه برگردیم به 50 سال قبل و شرایط قبل انقلاب، زمانی که اولویت اول مملکت ماهی یه دونه مسجد ساختن نبود. یه موضوع دیگه هم که مطرح کردن این هستش که هر ماه یک مسجد افتتاح بشه. حالا اگه پولشو دارید بسازید، ولی واسه کی؟ همین الان دم اذانم میری تو مسجد کلا 10 نفر توشن که 5 تاشون واسه دست به آب اومدن، اون 5 تای دیگه هم انقدر میانگین سنیشون بالاست که نصفشون وسط نماز باید تجدید وضو کنن. سرانه مسجد خوبه را کجا در آوردی؟ تو ما تحت تو مردک این چه طرز جواب دادن به سوال خبرنگاره؟ مؤدب باش. فکر کردی خونتونه؟ سوال کنید یا از سازمان تبلیغات میگن به شما که چقدر مسجد کم دارید. مسجد کم ندارید، مغز کم دارید، وگرنه میفهمیدید مملکتی که روزی 4 ساعت آب و برقش قطعه نیروگاه کم داره، نه مسجد. مثلا بگید بیمارستان الان ضروری تره یا فضای سبز. حالا گیریم که اصلا هر 100 متر مربع یه مسجدم زدید، همه رو هم نماز خون کردید. ملتی که آب ندارن طهارت کنن چجوری وضو بگیرن بیان مسجد؟ با کونه گویی؟ وقتی مسجد هم اندازه کافی داشته باشیم احتمال اینکه کمتر هم بیمار بشن باز داریم. چجوری؟ میکس بوی گلاب با جوراب نشسته 3 روز توی کفش مونده و عرق زیر بغل و شیپیش خاصیت درمانی داره؟ کشف جدید دانشمندان ژاپنی یا نسخه تازه اسکولای شورای شهر تهران؟ گفتم من وزیر نیرو هستم، این کاری که داری میکنی خلاف میکنه، هر کی میخوای باشی باش. 2 روز برق آبش قطع کرد. با قطع کردن آب مردم که ناترازی انرژی رفت نمیشه. اونی که باید آبش قطع میشد بابای تو بود که تو رو پس نندازه. الانم که دیگه کار گذشته و فایده نداره. اما به نظرم بهتره یکی آب تو امثال تو رو قطع کنه که هرچی زودتر نسلتون منقرض شه. عرض بکنم که موضوع کاشت خشخاش با توجه به نیازهای دارویی به خصوص در دسته ضد دردهایی که وجود داره جز موضوعاتی هستش که ریشه داره از قبل از انقلاب و ایران به صورت کاملا داوطلبانه از قبل از انقلاب قبل از انقلاب میکاشت، بعد از انقلاب از کاشت خشخاش انصراف داد و رفت سراغ واردات. خوب کاری کردی. اون نسلی که 57 انقلاب کرد همینجوری بیخشخاش به اندازه کافی تو توهم بود. عکس اینو اونو تو کره ما میدی. دیگه وای به حال اینکه یه چیزی هم میزدن. یعنی بلایی که این جمعیت سر خودشون رو مملکت آوردن فقط از کسی که رو شیشه باشه برمیاد. منابع ما به سرعت رو به کاهش گذاشت، لذا راهی که برای این قضیه وجود داشت یا واردات بود یا تامین داخل که طبیعتاً با توجه به اینکه امکان کاشت وجود داره و از اون طرف تامینش ممکنه یکم ما رو دچار ناپایداری بکنه، جمع‌بندی بر این شد که به سمت تولید داخل بره. من میگم چند وقت فرهنگستان زبان و ادبیات فارسی خیلی فعال شده و هفته 2-3 تا واژه جدید میره بیرون. نگو اینا همه عوارض خودکفایی در کاشت خشخاشه، از تولید به مصرف. یه جوونی بچه سومشو به خاطر اعتماد به وعده ما، قانونی که خود آقای پزشکیان تصویب کردن، من که مجلس 11 نبودم، به خاطر اعتماد به این قانون مجلس رفته بچه سوم آورد که زمین بهش بدن. حقشه. تا اون باشه واسه گرفتن یه دونه زمین کسی رو 3 بار زمین نزنه. البته هر کی هم بچه سوم داره معنیش این نیست که به وعده شما مسئولین ایرانی اعتماد کرده. شاید نتیجه اعتماد کردنش به کاندوم چینی باشه. من اینجا میخوام بگم آیت الله رئیسی الان جدای از اون صدای بسیار زیبایی که داشتن در روزخوانی همچون دلی روزه میخواندن با اون صدای زیباشون واقعا اثرگذار بود. گاهی از اوقات آدم به احساس میکرد در و دیوار هم همزمان با نوای روزخوانی آیت الله رئیسی داره گریه میکنه. فقط موقع روزه نبود، البته اون بزرگوار شروع به حرف زدن معمولی هم که میکرد در و دیوار میخواستن گریه کنن. حقم داشتن. دهن وا میکرد یه ملت میخواستن سر خودشون رو بکوبن تو دیوار. بیشترین سوالی که مردم از شما میپرسن چیه؟ اول مسکن بعد راه. واقعا؟ بیشترین سوالشون مسکنه؟ پس که گورتون رو گم میکنید میرید پی کارتون نیست؟ بیشترین مطالبه مردم از شما چیه؟ بس فکر کنم یه دقیقه صبر. نمیخواد فکر کنه، اینو من جوابشو میدم.
اینکه هر چه زودتر گورتون رو گم کنید برید پی کارتون. به من میگن بازیگر حکومتی. سال گذشته تا برج 8 من سر هیچ کاری نبودم. من چه بازیگر حکومتی هستم که توی این حکومت 8 ماه باید بیکار بشم؟ چه بازیگر حکومتی هستی که 8 ماه بیکار بودی؟ خب معلومه دیگه. بازیگر حکومتی که دیگه حتی حکومت هم کردنش نمیگیره. واقعا قصه زن زندگی آزادی یه جوک؟ از استقلال آزادی و فردا که بهار آید آزاد و رها هستی هم جوکتره یعنی؟ اصلا این چه جوکیه که به جای خندوندن اشک هرچی نون به نرخ روزخور مالنده مثل تو رو در آورده به. و من وقتی میبینم که پلیس من میتونه دفاع کنه از ناموس کشورش، چرا قدردانی نکنم؟ چرا بهش سلام نظامی ندم؟ چون شهروند امریکا. نه تو سلام نظامی تو بده به اونا، ما به خاطر اینکه حاضر نیستی شهروندی آمریکا تو لغو کنی بری شهروندی غزه و یمن رو بگیری فوشمون میدیم به تو. از من فیلم میگیره که چی؟ منو شناخته بود، از من فیلم میگیره که تو اون التهابی بود که به من حمله سایبری میشد دیگه. زن زندگی آزادی بود. خب بعد من اصلا واکنشی نشون ندادم، یعنی گذاشتم قشنگ بعد من فیلم بگیره. بابا مگه نمیگی زن زندگی آزادی جوکه؟ کدوم ابله خری یه جوکو اینقدر جدی میگیره که صبح تا شب در موردش زر بزنه؟ اون مقطع من خیلی با من قطع رابطه کردن، هنوزم قطع رابطه‌ان و فکر می‌کنن که مثلا من در واقع دارم از یک سیستم مثلا مشکل دار دفاع میکنم. نه خانوم، کسی نگفته شما داری از سیستم مشکل دار دفاع میکنی. شما خودت یکی از مشکلات اون سیستم مشکل داری. مثلا سوال اینه که آخونده از کجا پول در میارن؟ از اینجا جیب ملت. به هر حال وقتایی منبر یا جلسات اینجوری هم هست، مردم گاهی اوقات هدیه میدن گاهی اوقات هم نمیدن، ولی خب چون روزی ما میرسد از مطبخ غیب، از کس طمع خام نداریم خوشیم. مطبخ غیب؟ اسم دیگه چا فاضلابه؟ از شما هم میپرسن که آخونده کی میرن؟ از شخص من نپرسیدن، ولی این سوال رو خلاصه فراوان شنیدیم. متأخر سوال عجیبه، مثلا آخونده به قول یه بزرگواری میگه مگه اومدن که بخوان برن؟ بودن، هستن. کی میرن یعنی چی؟ کی میرین یعنی کی از سینما و فرهنگ و ادبیات و اقتصاد و سیاست میکشین بیرون و برمیگردین تو همون حجره‌های حوزه علمی روزتون رو بخونین. وگرنه که بله، وجود شما در تاریخ قدمتی داره به قدمت کشف انگل در بدن انسان. اینجا هم که به دشمن به ترام نشون بدم که ما جوونا هستیم برای اینکه امر رهبرمون رو انجام داده باشیم و اینکه خودم یه تنه موشک میبندم، خودم میرم اسرائیل تو جهان ترام بذارم ببینم که هیچ غلطی نمیتونه بکنه. میخوای بری اسرائیل بذاری دهن ترامپ؟ بذار، ما که بخیل نیستیم، ولی در کل بهتره با روشی که شوهرتو تحریک میکنی رئیس جمهور آمریکا رو تهدید نکنی. ما رفتیم با آقای قالیباف پیدا کردیم تو سنگرش و گفتیم آقا بیا، و ایشون خیلی جوان و خیلی خوش‌سیما و اینا، که من تعجب کردم این جوان و این خوشگلی اینجا چیکار میکنه. بعد گفتم بیا ما این کانال رو نقشه‌ای که داریم شما توجیه کنیم. میگم توجهتون رو جلب کرده بود. بله. والا اینجوری که تو تعریف کردی از جوانی و خوشگلی و خوش‌سیماییش توجه ما هم جلب شد. پس بهتره تو توجه سعید طوسی رو هم جلب نکردی، بازگویی خاطرات جنگت رو در همین نقطه تموم کنی. یکم دیگه ادامه بدی ما به مشکل پخش می‌خوریم. دارم همسرم تو طلاق تقوا داشته باشه، تو طلاقم تقوا داشته باشه. تقوا رو که اکثرا پامنبریای شما دارن. اونی که ندارن شعور و معرفت و انصاف و انسانیته که حالیشون نیست با کسی که سالها باشون زندگی کرده چجوری رفتار کنن. این حرفا مال همون 2000 سال پیشه و اون موقع کار میکرد، نه الان خانوما به حقوقشون اونقدر آگاهن که بعد طلاق اونی که پرد میشه از خونه بیرون عموما مرد است، نه زنه. حتی اگه شوهرش تو این ایام گفت میتونی بری بیرون، این خودش نباید بره. متاسفانه باید خدمتتون عرض کنم خانوما هم اونقدر غرور و شخصیت دارن که وقتی یکی بهشون میگه برو برن و نمونن دلبری کنن. اونی که هر چقدر بزنن تو سرش و فوشش بدن و تحقیرش کنن اونقدر بیاره که رفتن تو کارش نیست. شما آخونده‌اید، اما متون رو پروندن، توپ تانک فشفشم براتون خوندن، باز دارید رو منبر دلبری میکنید. اون زمان بود میوه هایی که ممنوع بود که خانم ها دست بگیرن.
مثلا ظرف میوه‌ای که میچیدیم اگر مهمون بود مثلا میوه ور داشتن، خانم ها باید سمت مثلا پرتقال و سیب میرفتن، ولی خیار و موز و اینا رو اونا رو بهتر بود دست نمیزدن. عجب. خب از اون بر آقایون هم که لابد نباید سمت هلو و لیمو و هندونه برن. بین شیرینیام که ناپلونی نامحرمه به خانوما. نون خامه‌ای هم که سوراخ داره تهش اصلا باید بهش بگن کون خامه‌ای. دیدن دونات هم که واسه برادران ارزشی با دیدن فیلم پورن فرقی نداره. خب چه کاریه اصلا؟ میزو خالی بذارید تو فیلم. سردر تمام فاحشه‌خانه‌های جهان صورتیه. خب شاید اون عزیز خودش یا یکی از اقوام درجه یکش همه یه فاحشه‌خونه‌های جهان رو با چشم دیده باشه. شاید اصلا اونجا کار کرده باشه. به هر حال ما همونطور که جهانگرد زیاد داریم، مکانگرد هم تو کشورمون زیاده. منتظر بودیم که ساعت مورد نظر، یعنی اون تایم مورد نظر برسه که ما شاسی فایر موشک رو فشار بدیم که موشک شلیک بشه. موشکی که روی لانچری که تحویل ما بود و قرار بود که ما شلیکش انجام بدیم مورد اصابت قرار گرفت. یعنی رژیم اون رو هدف قرار. والا اگه شماهایید که هیچ بعید نیست لانچرتون هم خودش رو هدف قرار داده باشه. به هر حال واسه اونایی که به تخت خواب داخل خونه‌تون نفوذ کردن، نفوذ به سامانه موشکی داخل پادگانتون نباید خیلی کار سختی باشه. واقعیتش کار ما نبود. کار خدا بود. واقعیتش خدا حضرت فاطمه زهرا کمکمون میکردن. یعنی کمک خدا بوده که موشکتون رو شلیک نکرده منهدم کردن؟ کمک نمیکرد چی میشد؟ دوباره هواپیمای خودی رو میزدین؟ نیروی هوافضا شگفتی‌های زیادی داره. فقط منتظر اینه که یه خطایی از رژیم صهیونیستی سر بزنه. مطمئن باشون شگفتی‌ها رو میکنه. اون موقع است که یعنی تو اون دفاع مقدس ابوالعز ندیدیم. بله. شگفتی‌های زیادیه که اگر خطایی از اونو سر بزنه اون موقع خواهند دید که نیروی هوافضا چه کاری با آنها خواهد کرد. چرا همش منتظرید خطایی از اونا سر بزنه؟ یه بارم خطا از جانب شما سر بزنه. خب نگران کارت قرمزین؟ اونا آخرین باری که خطا کردن شدت خطاها به قدری زیاد بود که بازیکنای رو نیمکتتون هم مصدوم شدن. آخه یکی از شگفتیاتون رو کنید واسمون دیگه. چرا مثل این سریالای ترکی فقط کشش میدین؟ فرضیه این هستش که نکنه که مثلا پوتین در مقابل اینکه یک امتیازاتی رو از ترامپ میگیره در مناطق دیگری بتونه در واقع معامله انجام بده. حالا ممکنه این ما حداقل به نظر من باید حواسمون باشه که یه وقتی اگه ممکنه مثلا سر ما معامله کنن، ممکنه سر شما معامله کنن؟ ممکنه؟ بابا تو کجای کاری دیگه سر که هیچی، در مورد ته شما معامله کردن تموم شد رفت پی کارش. الان اگه بیکارن چون دیگه سر و تهی وجود نداره. گفتم که نوجوانان ما احمق هستن و گفتم احمق ترین نسل نوجوانی که ما الان در ایران داشتیم نوجوانان الان ما خیلی تنده ها. من یک واقعیتی رو گفتم. چرا اون وقت از دیوار سفارت رفتن بالا و کارمنداشو گروگان گرفتن؟ گول آب و برق مجانی رو خوردن؟ عکس کسی رو تو ماه دیدن؟ یا مملکت رو از دست دکتر مهندسه گرفتن دادن دست روزخونا؟ بچه‌های ما این به صورت گسترده توی جامعه هست، هدف ندارن، همیشه ناراحتن. چه آدمی ناراحت؟ آدمی که مشکلات زیادی داره، مشکلاتشون نمیدونن چیه. یعنی تو میخوای خودکشی کنی در حالی که اقتصاد در جامعه ما در شرایط در واقع سختی است، اما پدر مادرها اجازه نمیدن که بچه‌ها اینو حس کنن. بنابراین شما چیزایی دارید که همتایانتون در آمریکا ندارن. بله، نسل زد در ایران خیلی چیزا دارن که همتایانشون در آمریکا ندارن. اینا اینجا روزی 4 ساعت قطعی آب و برق دارن، سالی 6 ماه عزاداری و روزه دارن، جنگ دارن، تورم دارن، پراید 500 میلیونی دارن. تا همین چند وقت پیش گشت ارشاد هم داشتن که ریدن رو سرش، فعلا خبری ازش نیست. کدوم اینا تو آمریکا هست؟ این احمق ترین نسل است که ما تا حالا داشتیم. این نسل هیچ کاری نمیتونه بکنه، فقط فحش میده. این نسل حتی میخواد یه حکومتی رو براندازه، جرئت نداره بره تو خیابون، بعد بهش میگن شجاع‌ترین نسل. شجاع‌ترین نسلن چون باید در برابر بی‌ثبات‌ترین و وحشی‌ترین و جنایتکارترین نسلی که تاریخ به خودش دیده مبارزه کنن. مردم سوریه ناراضی هم هستن و یه سری تندی‌های این جولانی‌ها اینا کردن که ناراحتن، کشت و کشتار انجام دادن. خیلی‌هاشون دارن با چراغ قوه دوباره دنبال قبلی‌ها میگردن. مثل لیبی داره این اتفاقات داره میفته.
والا ما هم داریم دنبال قبلی ها میگردیم، حتی دنبال بعدی هم داریم میگردیم، کلا دنبال هر چیزی به جز این انی که الان هست میگردیم، با چراغ قوه، لامپ، فلش گوشی، شمع، اصلا هر چیزی که بیاد دم دستمون. امیدوارم برنامه این هفته هم مورد توجهتون قرار گرفته باشه. دوستان و عزیزان، هفته پیش لطف کردین، کلی حمایت کردین. امیدوارم که این هفته بیشتر لطف کنین و بیشتر حمایت بکنین، چون واقعا احتیاج داریم به حمایت شماها و این برنامه دوامش و ادامش کاملا بستگی داره به حمایت و لطف و محبتی که شما دوستان به من و به برنامه دارید. این زنگوله و منگوله و همه این بیلاخ میلاخ و اینا همه رو دیگه حال بهش بدین و کامنت بذارین. من همونطوری که وعده کرده بودم تمام کامنت ها رو، حالا همه رو که نه ولی هر چی رو که در توانم باشه رو توی لایو معمولا سعی میکنم جواب بدم هر هفته قبل از قسمت جدید. اینم که حالا قسمت دوم بود. قسمت قبلی رو اگه ندیدین برین ببینین، این بالا هست دیگه. در رابطه با برنامه چند شنبه و مسائل دیگه هم توی یک ویدیوی دیگه به طور مفصل توضیح خواهم داد. توی این برنامه بیشتر همون موضوعات خزعبلات هفته قبل رو بررسی میکنیم. از شما میخوایم که اینجا ما رو حمایت بکنین. کارهای دیگه و برنامه‌های دیگه هم در ذهن داریم که به زودی جامعه عمل میپوشه. دمتون گرم. فعلا.